من و سعید همدیگه رو دوست داریم. چی داری میگی تو؟ دارم حقیقت رو بهت میگم. من همیشه عاشق سعید بودم. اون کیک و شکلاتایی که دیدی رو هم سعید آورده بود، برای تولدم گرفته بود. عقلت سر جاشه؟ به خودت بیا. سعید شوهر زهراست. نه یاسر، رابطه ناپاکی بین من و سعید نیست. درباره من فکر بد نکن. اگه مامان بابا از این موضوع بو ببرن میدونی چی میشه؟ خدایی نکرده سکته میکنن. حق نداری درباره این موضوع با کسی حرف بزنی. باشه؟ بهشون میگم. باید برم بگم. باشه. اگه بلایی سر مامان یا بابا اومد خودت مسئولشی.